قربان، خبر بدی براتون دارم. باز چی شده؟ سهاممون دوباره 25 روپیه افت کرده. 25 روپیه؟ یعنی بازار داره فشار میاره؟ نه قربان، اتفاقا بازار پیشرفت داره. الو، من دارم میرم. کجا داری میری؟ دانیالو ببینم. خب برو، چرا به من زنگ میزنی؟ اینجا چه خبره؟ اعتصابات چی شد؟ اعتصابات 2 روز شروع شد آقا. یعنی کار نمیکنن؟ معلومه آقا، کسی کار نمیکنه چطور کار کنن؟ چرا؟ حقوقشونو باید زیاد میکردیم دیگه. من که گفتم حقوقشونو افزایش بدین. نه آقا، شما خیلی جدی گفتین 1 روپیه هم اضافه نشه. ببینم تو کجا درس خوندی؟ بهت گفتم افزایش بده. قبل از اینکه افزایش بدیم زنگ بزن و خبر بده. بله آقا. برو.